بسم الله الرحمن الرحیم. هیچ وقت در خونه خدا میرید اینجوری دعا نکنید. خدایا این یه دونه رو بده، من بقیه رو نمیخوام، فقط این خونه رو درست کن، حالا ماشینم نشده هیچی. انگار خدا میگه آخه من چند تا مگه بهت بدم؟ خونه بدم یا ماشین بدم؟ من که نمیتونم همه رو بدم. اونم میگه که حالا آقا این خونه رو بده. من میخواستم یه برنامه زیارت و عاشورایی بود اجرا کنم برای یک حاجتی. دستورش رو مثلا یک عالم بزرگواری داده بود که اینجوری مثلا اونجوری. بعد گفتم که بذار حالا ما این برنامه رو خدا رو زیاد شروع نکنیم، 2 تا حاجت بذاریم پاش. که بعد گفتم آخه اون یکی هم مهمه، 3 تاش رو می‌ذاریم. بعد گفتم زیاد نشه وقتی 3 تا نشه. حالا قدیمی یه لطیفه میگفتن از این حکایت ها، نه لطیفه جوک. مثلا میگفت یه کسی 10 تا گله از خدا خواست، خدا بهش داد. 10 تا خونه خدا بهش داد. 10 تا باغ خواست، خدا بهش داد. 10 جین بچه خواست، خدا بهش داد. هر چی خواست خدا بهش داد. بعد یه روز مشتیوار برگشت گفت خدایا هر کی ازت چیز کم بخواد چشماشو در بیار بنداز جلو پاش. یعنی چشمان خودش در اومد افتاد جلو پاش. من تو فکر نکن زیادم من خواستی، من چیز بدم، حالا من کاری نکردم، از خزینش کم نمیشه.